در بلاد اسلام عیب است، عار است که یه مطلبی را بگویم که همه میدونن این حرف درست نیست، یه نفر نگه چرا این شعار را میدی؟ یه نفر نگه ترس تا چقدر؟ این که چیزی نیست که آدم بگوید. شما قبول ندارید که هست تو علمای بزرگ که ولایت قبول ندارن؟ خیلی هستن قبول ندارن. خب چرا بگیم اینطوری؟ اینو باید به عوام حالی کرد. اگر کسی نگفت است بهشون، هر کس میشنود و قدرت دار. من که قدرت ندارم بگویم نگوید. اگه بگویم نگوید میگم تو ضد ولایت فقیه. والله بالله من میخواید صحبت نکنم بیام